سلام دوستان عزیز. تا حالا براتون اتفاق افتاده که جلوی قفسه روغن‌ها در فروشگاه وایسین و سردرگم بشین؟ از یه طرف روغن‌های گرون مثل زیتون و آووکادو چشمک میزنن و از اون طرف روغن‌های ارزون‌تر مثل آفتابگردون، ذرت یا کانولا که همه جا هم هستن و قیمت مناسب‌تری دارن. حالا اگه بهت بگم یه راز علمی ساده وجود داره که میتونی همین روغن ارزون رو به یک روغن خیلی سالمتر تبدیل کنی و جلوی ضررهاشو بگیری، چطور؟ پس تا آخر این ویدیو با من بمون، چون میخوام یک ترفند طلایی رو بهت بگم که هم توی هزینه‌هات صرفه‌جویی میکنه و هم سلامتیت رو تضمین. بیشتر روغن‌های گیاهی صنعتی مثل آفتابگردون، کانولا و ذرت پر از اسیدهای چرب غیر اشباع هستن. همین موضوع باعث میشه که در برابر حرارت خیلی حساس بشن. وقتی این روغن‌ها رو برای سرخ کردن و یا حتی تفت دادن ساده استفاده می‌کنیم، خیلی سریع اکسید میشن. این یعنی اینکه ساختارشون تغییر میکنه و مواد سمی و التهابزا تولید میکنن. این مواد وقتی وارد بدن میشن به سلول‌ها آسیب میزنن و باعث پیری زودرس میشن. رگ‌ها رو ضعیف میکنن و حتی میتونن احتمال بیماری‌های قلبی و مشکلات مزمن رو بالا ببرن. به همین خاطر خیلی از متخصص‌ها توصیه میکنن که از روغن‌های خیلی پایدار مثل روغن حیوانی یا روغن زیتون استفاده کنید. اما خب واقعیت اینه که همه توان مالی یا امکان استفاده دائم از روغن‌های گرون رو ندارن. راه حل طبیعی اینجاست که طبیعت به کمک ما میاد. یک گیاه خوشبو پرخاصیت و قدیمی به نام رزماری. رزماری فقط یک ادویه خوشبو برای غذا نیست، بلکه پر از ترکیبات آنتی اکسیدانی قوی مثل کارنوزیک اسید و کارنوزول هست. این آنتی اکسیدان ها مثل یک سپر جلوی اکسید شدن روغن رو میگیرن. یعنی وقتی شما رزماری رو به روغن اضافه می کنید، در واقع دارید یک لایه محافظ طبیعی به روغن میدید. روش استفادهش خیلی ساده است. کافیه روغن مورد نظرتون مثل کانولا یا آفتابگردون را داخل یک قابلمه بریزید و با حرارت خیلی کمی گرم کنید. توجه کنید، قرار نیست روغن داغ بشه یا بسوزه، فقط در حدی که کمی گرم بشه. بعد شعله رو خاموش کنید و چند شاخه رزماری تازه رو داخل روغن بندازید. بذارید حدود 30 دقیقه همونطور بمونه تا روغن همراه با رزماری سرد بشه و ترکیبات آنتی اکسیدانی واردش بشه. حالا کافیه روغن رو از صافی عبور بدید. در نهایت شما یک روغن دارید که هم 10 برابر مقاومتر در برابر حرارت شده و هم پر از آنتی اکسیدان‌های طبیعیه. روش دیگرش اینه که موقع آشپزی و داغ کردن روغن چند برگ تازه یا حتی کمی پودر خشک رزماری رو داخل روغن بندازید و یا حتی میتونید یک شاخه کوچک رزماری رو داخل بطری روغن بذارید و چند روز بذارید بمونه تا ترکیباتش جذب روغن بشه. در نتیجه روغن شما دیرتر اکسید میشه و مواد سمی کمتری تولید میکنه و همچنین همون روغن ارزون تبدیل به یک روغن خیلی سالمتری میشه. دوستان اگه تا اینجای ویدیو براتون مفید بوده، لطفاً همین الان یه لایک بزنید تا انرژی بگیرم و ویدیوهای بیشتری براتون بسازم. و اما چرا رزماری؟ تحقیقات نشون داده که رزماری جزو قوی ترین آنتی اکسیدان‌های طبیعی برای روغنه. حتی در صنایع غذایی هم از عصاره رزماری برای افزایش ماندگاری روغن‌ها و جلوگیری از فسادشون استفاده می‌کنن. یعنی این موضوع فقط یه توصیه سنتی نیست، بلکه کاملا علمی و اثبات شده است. نکته جالبتر اینه که رزماری علاوه بر محافظت از روغن برای بدن شما هم فواید زیادی داره. از تقویت حافظه و مغز گرفته تا کاهش التهاب و حتی کمک به هضم غذا. پس دفعه بعد که جلوی قفسه روغن‌ها توی فروشگاه ایستادی و وسوسه شدی که روغن‌های ارزون رو انتخاب کنی، نگران نباش. یادت باشه با یه ترفند ساده ولی ارزون، یعنی اضافه کردن رزماری، میتونی اون روغن‌ها رو سالمتر و بی‌خطرتر کنی. اینطوری هم جیبت حفظ میشه و هم سلامتیت. ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودید. اگه این نکته براتون جالب بود، حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. و یادتون نره، سلامت شما سرمایه زندگیتونه.